هست عاقل هر زمانی در غم پیدا شدن، هست عاشق هر زمانی بیدل و شیدا شدن. عاقلان از غرقه گشتن بر گریز و بر حذر، عاشقان را کار و پیشه غرقه دریا شدن. عاقلان را راحت از راحت رسانیدن بود، عاشقان را ننگ باشد بند راحت ها شدن. عاشق اندر حلقه باشد از همه تنها چنانک، زیت را و آب را در یک محل تنها شدن. وانک باشد در نصیحت کردن عشاق عشق، نیست او را حاصلی جز سخره سودا شدن. عشق بوی مشک دارد زان سبب رسوا شود، عشق را کی چاره باشد از چنین رسوا شدن. عشق باشد چون درخت و عاشقان سایه درخت، سایه گرچه دور افتد بایدش آنجا شدن. بر مقام عقل باید پیر گشتن طفل را، در مقام عشق بینی پیر را برنا شدن. شمس تبریزی به عشقت هر که او پستی گزید، همچو عشق تو بود در رفعت و بالا شدن. سلام به همه دوستان خوبم، امیدوارم حال همتون خوب باشه. بحث هفته قبل ما در مورد هویت سازی بود که متوجه شدیم اتفاقاتی که توی زندگی ما میفته نباید حجم زیادی از زندگی ما رو اشغال بکنه، چون این بزرگنمایی تأثیرات بدی رو روی کل زندگی ما و کارکرد روانی و فیزیکیمون میذاره و میتونه عملکرد اونها رو هم شدیداً مختل بکنه. وقتی از هر چیزی مثل پول، جایگاه اجتماعی، زیبایی، شغل، همسر، فرزند، خانواده، دین، نژاد، دوست و عشق و خیلی چیزهای دیگه برای خودمون هویت میایم میسازیم، دیگه زندگی نمی کنیم، بلکه وارد یک چرخه معیوب رنج میشیم که جز ترس و اضطراب و عذاب چیز دیگه ای رو نصیبمون نمیکنه. اینجا در کنار خیلی چیزها عشق رو هم مثال زدم. عشق هم جزو اون کلماتیه که خیلی از ما تعریف و شناخت درستی ازش نداریم. خیلی از ما برای هر چیزی کاغذ و قلم و ماشین حساب آماده داریم و همیشه در حال ارزش گذاری اونها هستیم. برای عشق هم حساب و کتاب و قیمت تعیین میکنیم. مثلا اگه ماشینمون قیمتش $30,000 باشه، وقتی مایلجش بالا میره، یعنی زیاد باش راه رفتیم، میگیم خب الان قیمتش کمتر شده چون کار کرده، استهلاک برداشته، چرخش صاف شده، خط و خش برداشته یا خیلی چیزای دیگه. برای عشق هم همینجوری حساب میکنیم، انگار ماشینه. ما با عاشق کسی شدن احساس میکنیم بزرگتر یا با جدا شدن از اون احساس میکنیم کوچیکتر شدیم. و یا برعکس، وقتی به کسی میگیم که من عاشقتم، در حقیقت منظورمون اینه که تو هم این عشق رو به من بدهکاری و در قبال این عشق مسئولیت داری. انتظار داریم که اگر دوستش داریم و محبتی بهش کردیم، باید حساب دستش باشه و به همون اندازه یا بیشتر برای ما جبران بکنه. اگر کادو خریدیم، اون هم کادو بخره. اگه فداکاری کردیم، اون هم فداکاری بکنه. اگه به خاطرش رنج کشیدیم، اون هم به خاطر ما رنج بکشه. اگه فرزندمون رو برای هر دلیلی بدون خواست اون به دنیا آوردیم و براش کارهایی رو که وظیفمون بوده انجام دادیم، اون رو موظف میدونیم که باید مطابق خواسته های ما عمل بکنه، مطابق سلیقه من لباس بپوشه، رشته‌ای که من دوست دارم رو انتخاب بکنه و ادامه بده. هر کاری که میکنه از من نظر بخواد، با کسی که مورد تایید من ازدواج بکنه و همیشه در کنار من باشه و از نظر عاطفی و اقتصادی و غیره به من سود برسونه. کلا همه چیز رو به چشم معامله و بده و بگیر باور داریم. دوستان، اینا اسمش ابداً عشق نیست، اینها ایگوه، اینها بازی‌های ساختگی من ذهنی ماست. عشق از من و از قید و شرط و چرت انداختن و کنترل کردن خیلی فاصله داره، اصلا توی دنیای دیگه است. تو دنیای عشق قید و بند و تبصر و مادی وجود نداره. عاشق با بخشیدن هر چیزی به کسی که دوستش داره خودش رو رهاتر و شادتر احساس میکنه، بدونی که انتظاری از اون طرف داشته باشه. وقتی هر مشکلی تو خونتون با اعضای خانواده، با همکار یا با دوستتون پیش میاد، عقل یا همون من دنیای واقعی رو همونجا میدونه و نمیخواد از اونجا بیرون بیاد. اون مشکل میشه تمام زندگی ما. پس ما شروع میکنیم به ساختن یک نقشی از خودمون
که میخوایم به یه شکلی هویت بسازیم و پیدا بشیم. پس چیکار میکنیم؟ شروع میکنیم به دخالت کردن، به قضاوت کردن، به سرزنش کردن، به شکایت کردن، یا خودمون یا دیگران، فرقی نمیکنه. این کار ذهنه. همین الان ببینین هر چیزی که تو ذهنتونه و شدیداً شما رو درگیر کرده، شما رو وادار به تمامی این کارها میکنه تا شما رو به یک چیز یا به یک شکل یا به یک فرم تبدیل بکنه. تبدیل به یک آدم رنج کشیده، تبدیل به یک فرد زخم خورده، مال باخته، بازنده، عصبانی و هزار جور شکل دیگه. تبدیل به کسی که نسبت به شادی و رهایی و آرامش کاملا بیگانه است. ولی عشق از این کارا نمیکنه، بلکه شما رو از تمامی اون هزار نقش آزادتون میکنه. توی این شعر پرمعنی مولانا میگه عاقل در هر لحظه توی تب و تاب و غم پیدا شدنه و میخواد بدونه و تلاش میکنه که به چه روش ها و بازی ها و بهونه هایی میتونه خودش رو بیشتر به نمایش بذاره، چطوری میتونه توجه بگیره و تبدیل به یک چیز خاص بشه غیر از همون چیزی که واقعا هست. ولی در مقابل اون عاشقه که هر لحظه میخواد بدون فرم و بدون شکل بشه و همیشه تلاش میکنه که از اون فرم ها خلاص بشه. اینجا دل نداشتن به معنی نداشتن مرکز یا همون من ذهنی یا به اصطلاح روانشناسی ایگوه. در حقیقت مولانا توی این شعر داره عمل کرده 2 شخصیت رو که یکیش عاقل و یکیش عاشقی رو با همدیگه مقایسه میکنه. عاشق تمام تلاشش پشت کردن به ذهن، به شکل‌ها، جسم‌ها و فرم‌هاست، ولی در عوض تلاشش برای دیدن پشت پرده چیزهایی که با چشم دیده میشن هست. مثلا یه نمونه ساده، عشق بین 2 انسانه که عاشق واقعی معشوقش رو به خاطر زیبایی، صورت، قد، خانواده، تحصیلات و درآمدش نمیخواد و نمیشناسه، بلکه فقط اونو به خاطر همون چیزی که واقعا هست، به خاطر درونش میبینه و میخواد. عاشق هر لحظه داره بندهای رنج و انتظار و توجه و دیده شدن رو پاره میکنه، ولی عاقل دقیقا برعکس عمل میکنه، چون هر لحظه داره یه دردی رو از بیرون میگیره و به خودش گره میزنه. ذات منیت قصه و گریه و عذاب و شکوه کردنه. تو بیت دوم میگه عاقل‌ها نمیخوان توی دریای زندگی غرق بشن، ولی عاشق‌ها میدونن که غرق شدنی نیستن و از تقلا کردن و دست و پا زدن میان دست میکشن. برای همین به آرامش و سکون میرسن. میگه حالت عاشق در زندگی زمینی به مثال زیت، یعنی روغن و آبه. یعنی چی؟ یعنی همون هوشیاری و اتفاقات زندگی که هر دو در حالی که در کنار همن ولی توی همدیگه حل نمیشن. هر کدوم جای مخصوص به خودشون رو دارن. البته اینو هم بگم که یه عاشق ممکنه عصبانی بشه، ناراحت بشه یا چیزی اونو به هم بریزه، ولی این احساسات و هیجاناتش خیلی گذرا موقتی هن و بعدش میتونه به راحتی کنترل زندگی خودش رو به دست بگیره. دقیقاً برخلاف اونا که توی عقل و ذهن گیر کردن. اونا مثل شکر و آبن که کاملا توی آب زندگی ذوب شدن، ناپدید شدن. مولانا میگه عشاق عشق رو با عقل و ذهن محدود نمیتونی نصیحت بکنی، چون عاشق توجهی به جزئیات و درد و رنج نداره، نمیخواد اصلا توی جنگ باشه، بنابراین فقط اونها دارن خودشون رو مسخره میکنن. میگه عشق بوی عطر یا بوی مشک میده و این مثل اینه که کسی با عقل بخواد جلوی پخش شدن این بوی عطر رو بگیره. نمیشه جلوی عشق رو گرفت، چون عشق بی دریغه، بی منته و بدون چشم داشته. خاصیت عشق نثار شدنی و فراگیره، پس بوش همه جا رو میگیره و همه هم بوش رو میفهمن و رسوا میشه. مثل خورشید که برای تابش چیزی رو نمیاد سلکت بکنه، بلکه به همه نور و زندگی و گرما میده. میگه عشق مثل یک درخته و عاشق مثل سایه اون درخته. این 2 از هم جدا نشدنی هن. مثل نور و سایه، مثل انسان و عشق. عشق که تو همه رو دوست داشته باشی، نه اینکه دسته‌بندی بکنی و قید و شرط برای اون دوست داشتنت بذاری. عشقی که تو همه موجودات رو از خودت بدونی. عشق اجبار ذات انسانه و باید توسط انسان بیان بشه. بر مقام عقل باید پیرگشتن طفل را، در مقام عشق بینی پیر را برنا شدن. اگه بخوای بر مبنای فقط عقل زندگی بکنی و زندگی رو تعبیر و تفسیر بکنی، باید زندانی عقل یا فکرت باشی. یعنی دقیقاً مثل این میمونه که از یک کودک
یه بچه 1 ساله انتظار داشته باشیم که مثل یک آدم 70 ساله به دنیا نگاه بکنه، فکر کنه، رنج بکشه، نگران باشه، بترسه و برعکس. اگه از منظر عشق بخوایم زندگی رو ببینیم، مثل یک آدم 70 ساله که مثل یک کودک 1 ساله داره فکر میکنه و زندگی رو حس میکنه و هیچ درک و تصویر و باوری از من ذهنی و درد و خشم و ناراحتی و استرس و ترس نداره. مثل همون کودک دوست داره بخنده، غذا بخوره، بخوابه، زندگی کنه و شاد باشه. مولانا چون عشق شمس تبریز رو واقعی و معرفت و شناخت اون رو در مورد زندگی درست میدونه، میگه هر کسی که غیر از عشق شمس رو بشناسه و بهش عمل بکنه در حقیقت پستی رو اومده انتخاب کرده. چون اگه عشق شمس تبریز در وجود اون شناخته بشه دیگه ناله نمیکنه، چون از اسارت منهاش، توهماش، حسادتهاش، کمبودهاش و رنجشهاش آزاد میشه و اینقدر سبک میشه که میتونه به پرواز در بیاد. عشق مندار و شرطدار و یا همون عشق ساختگی اول به خودمون درد و رنج میده، آرامش رو از ما میگیره و ما رو هر لحظه عصبانی و مضطرب و شاکی و طلبکار میکنه و بعد چند برابر بیشترش رو از همه اینها به کسی یا کسانی که فکر میکنیم عاشقشون هستیم انتقال میده و اونها رو هم دردمند و آزرده میکنه و ازمون دور و دورتر میکنه. برای دیده شدن و رشد کردن هیچ تلاشی لازم نیست. همین که عاشق باشی، از منهات، انتظاراتت، رنجهات، تصویرهای دروغین ذهنت از گلایه ها و گذشتت کنده بشی، میشی اصل خودت. اون وقته که همه اصل تو رو شفاف و زلال و بدون نقاب میبینن. دوستان عزیزم، به خدا میسپارمتون و هفته‌ای پر از عشق و آرامش رو براتون آرزو دارم. خدا نگهدار همتون.